فکر کن همسرت نیاز به یک رابطه جنسی داره و تو حس و حالشو نداری که با اون رابطه ایجاد کنی. خب تکلیف چیه؟ اون مقصره که هوس رابطه کرده یا تو مقصری که حس و حالشو نداری؟ اینجاست که فلسفه رواقیون به کمکمون میاد. ما به دلیل ناآگاهی از روابط زناشویی دچار یک سری مشکلات میشیم و جالبه که بعضی از این مشکلات هیچ وقت حل نمیشن و در طولانی مدت میشن عقده یا خیانت که ممکنه هر لحظه زندگیمون رو نابود کنه. نه، اشتباه نکنید، این ویدیو نصیحتی نیست. اصلا نمیخوام نصیحت کنم از اینجور حرفا. فقط میخوام از سخنان بزرگان همچون رواقیون اطلاعاتی رو بدم که مطمئنم با دونستن اونا زندگیتون متحول میشه. سلام، سیاوش موسوی هستم. به ویدیو ذهن ترن خوش اومدید. چطور میتونم با همسرم یا پارتنرم رابطه خوبی داشته باشم؟ اصل اول، آرامش خودتون رو حفظ کنید. فرض کنید همسرت نیاز به یک رابطه جنسی داره ولی شما حس و حالشو نداری که با اون رابطه ایجاد کنی. اون وقت چی میشه؟ یا بهانه گیری شروع میشه یا اینکه همسرت خونه رو ترک میکنه و بیرون میره و میدونید بعدش چی میشه دیگه. به جای اینکه تو هم عصبانی بشی و واکنش تند نشون بدی، میتونی با آرامش بگی میفهمم که تو هم نیاز جنسی داری، بیا درباره‌اش صحبت کنیم و ببینیم چطور میتونیم حلش کنیم. اینجوری نه تنها خودت آرامش رو حفظ کردی بلکه به همسرت هم کمک کردی که آروم بشه. اپیکتوس میگفت ما نمیتوانیم رویدادهای بیرونی را کنترل کنیم اما میتوانیم واکنش‌های خود را کنترل کنیم. سنگا هم در این مورد حرف قشنگی میزنه و میگه آرامش ذهنی نشان دهنده قدرت واقعی است. یعنی اگر بتونیم تو شرایط سخت آرامش خودمون رو حفظ کنیم، نشون میده که واقعا یک فرد قوی هستیم. حالا که فهمیدیم حفظ آرامش چقدر مهمه، اما ما که فرد عصبی هستیم چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ خب چند تا راه ساده داره. اول اینکه برای کنترل نفس تمرین کنید. در لحظه پر استرس و عصبانیت نفس عمیق بکشید و برای چند لحظه به آرامش فکر کنید. یا به لحظه حال تمرکز کنید. اپیکتوس میگفت باید به لحظه حال توجه کنیم و از نگرانی درباره آینده یا قصه خوردن برای گذشته دست بردارید. یا اینکه بپذیرید، چون با پذیرش به آرامش بیشتری میرسید و حالت دفاعی و هجومی نسبت به فرد مقابل رو ندارید. اما اصل دوم، تأمل در خود. رواقیون معتقد بودند که کیفیت افکار ما کیفیت زندگیمون رو تعیین میکنه و ما باید همیشه به این موضوع دقت کنیم. همانطور که مارکوس اورلیوس میگه سعادت زندگی شما به کیفیت افکار شما بستگی داره. زمانی که با بی احترامی از طرف همسر مواجه میشید، تلاش کنید تا خودتون و کارهاتون رو بهبود ببخشید. با خودتون فکر کنید که آیا کاری انجام دادم یا چیزی گفتم که این وضعیت رو ایجاد کرده؟ چطور میتونم واکنشی نشون بدم که با ارزش‌ها و فضایل من سازگار باشه؟ سنگا نیز میگوید برای دستیابی به فضیلت باید به طور مدام خود را بهبود ببخشید و از اشتباهات خود درس بگیرید. با بررسی خودتون و موقعیتتون شما میتونید درک بهتری از اون اتفاق و نقش خودتون در اون داشته باشید. این تأمل و تفکر روشی اصولی برای اطمینان از اینه که واکنش‌های شما بر اساس قضاوت منطقی هستند، نه واکنش‌های عجولانه. این قوانین و اصول مختص همسر و همسرداری نیست، بلکه تو روابط اجتماعی هم مؤثره. به نظر شما چه چیزهای دیگه هست که میتونه آرامش رو بین روابط ایجاد کنه؟ ممنون میشم نظرتون رو کامنت کنید و اگر تا الان سابسکرایب نکردین تا فراموش نشده دکمه اونم بزنید. ممنون از حمایت بی‌دریغ شما عزیزان. و اما اصل سوم، مسئولیت پذیری و وفاداری. شاید با خودتون بگید هر کسی مسئولیتش مشخصه و نیازی به توضیح نباشه، ولی همه زوجین علاوه بر مسئولیت‌های جنسی و کاری باید به مسئولیت‌های رفتاری و اخلاقی هم پایبند باشند. اگر در اینجا از کلمه خیانت حرف بزنم شاید ذهنتون فقط به سمت مسائل جنسی بره، ولی اینطور نیست. خیانت یعنی آنچه وظیفه تو بوده رو به نحو احسنت انجام ندی و هیچ تلاشی برای بهبود اونم نداشته باشی. همانطور که امانوئل کانت فیلسوف آلمانی معتقد بود اخلاق بر اساس اصل وظیفه استوار است و در زندگی زناشویی افراد باید وظایف خود را نسبت به یکدیگر به عنوان یک تعهد اخلاقی ببینند. به عنوان مثال اگر یکی از زوجها قول داده که تو مراقبت از بچه‌ها کمک کنه، باید حتما سر قولش بمونه و این تعهد نباید با تغییر حال و هوا یا شرایط مختلف عوض بشه. این قول مثل یک ستون قوی باید همیشه پابرجا و استوار باشه.
و اما اصل چهارم، ارتباط مؤثر. ارتباط مؤثر در زندگی زناشویی یکی از کلیدهای اصلی برای داشتن یک رابطه سالم و پایداره. این مفهوم به معنای توانایی برقراری و حفظ گفتگوهای باز، صادقانه و همدلانه با شریک زندگی است. ارتباط مؤثر تو زندگی زناشویی مثل سوخت برای ماشین رابطه است. بدون اون رابطه به بنبست میرسه. یعنی باید با همسرت رک و بی پرده صحبت کنی و بدون ترس از قضاوت همه چی رو روی میز بذاری. اینجوری میتونی از دلخوری ها و سوء تفاهم ها دوری کنی و رابطه رو به سمت جلو پیش ببری. جان دیوی به اهمیت ارتباطات در روابط زناشویی تاکید داشت و معتقد بود که ارتباطات مؤثر میتواند بسیاری از مشکلات را حل کند. مثلا وقتی یکی از زوجها نگران چیزی شده، باید بدون هیچ قید و شرطی دربارش حرف بزنه و هیچ ترسی از قضاوت نداشته باشه و طرف مقابل هم باید تمام و کمال درکش کنه و احساس نگرانی برای طرف مقابل ایجاد نکنه. و اینجاست که رابطه ها به همین راحتی استحکام پیدا میکنند و زندگی شیرین تر میشه. امیدوارم این شیرینی هم نصیب شما هم بشه. آغاز پایان است و پایان آغاز.